طبق تحقیقات علمی 80% آقایون از مدت زمان رسیدن به ارگاسم خودشون راضی نیستن و دوست دارن که طولانی تر باشه. به خاطر همین من توی این ویدیو میخوام 3 تا دارو معرفی کنم که باعث طولانی تر شدن زمان رسیدن به ارگاسم در آقایون میشن. پس توی ادامه ویدیو با من همراه باشید. سلام میکنم بهتون، خیلی خوش اومدید. دکتر نیما هستم. مشکل انزال زودرس شایع ترین شکایت آقایون در بحث مسائل جنسیه. وجود زمان کافی از لحظه دخول تا رسیدن به ارگاسم خیلی مهمه. هم برای پارتنر مهمه که به لذت جنسی برسه، هم برای اعتماد به نفس شخص خیلی مهمه و مهمتر از همه اینها برای رسیدن به اوج لذت خود فرد خیلی اهمیت داره. اول از همه باید بگم که بی خطرترین راه‌ها برای طولانی تر کردن زمان ارگاسم استفاده کردن از راه‌هایی مثل اسپری های تأخیریه و استفاده کردن از تمریناتی برای بدن و برای ذهن که با کنترل بیشتر روی بدن بتونیم زمان ارگاسم رو طولانی تر کنیم. اما همه روش‌ها یک سری معایبی دارن که باعث میشه بعضی افراد راحت تر باشن که از داروها و قرص‌ها استفاده کنن. در این بین بعضی‌ها اشتباه‌های بزرگی انجام میدن و میرن سراغ داروهای اعتیادآوری مثل ترامادول یا شیره و تریاک که ترامادول هم در واقع همون برگرفته از تریاکه که این راه‌ها رو من اصلا توصیه نمی‌کنم به خاطر اینکه اعتیاد آور هستن و رها شدن از اعتیاد سخت‌ترین کاریه که یک انسان میتونه انجام بده. تو یک ویدیوی دیگه من قرصی رو معرفی کردم که میتونه جایگزین قرص‌های خطرناک باشه و قرص کم خطرتری محسوب میشه که این قرص باعث میشه که توی حفظ نعوذ کمک زیادی میکنه، باعث میشه که فرد بتونه در یک جلسه به چند بار ارگاسم برسه و لذت بیشتر و بهتری رو تجربه کنه و یک مقدار هم زمان انزال رو طولانی تر میکنه. اگر اون ویدیو رو ندیدید و این ویژگی‌هایی که گفتم براتون جذاب و به دردتون میخوره، اون ویدیو رو حتما نگاه کنید. اما اون قرص در طولانی تر کردن زمان ارگاسم نقش زیادی نداره، کمک میکنه ولی نه خیلی زیاد. به خاطر همین تو این ویدیو میخوام قرصی رو معرفی کنم که شاید نتونه انزال چند باره بهتون بده، اما طول زمان ارگاسم رو به شدت زیاد میکنه. 2 داروی اولی که معرفی میکنم داروهای بسیار قوی و تاثیرگذاری هستن، اما نیازمند نسخه هستن برای اینکه تهیه‌شون کنید. و داروی آخری که معرفی میکنم دارویی که خیلی راحت در دسترسه و نیاز به نسخه هم نداره و شاید همین الان هم توی خونتون موجود باشه. اما قبل از اینکه بریم سراغ معرفی قرص‌ها باید تأکید کنم که کیفیت یک رابطه فقط به طول زمان رسیدن به ارگاسم و طول آلت شما ارتباط نداره و عوامل زیادی مؤثر هستن که بعضیاشون حتی از این 2 عامل خیلی مهمتر هم هستن که توی یک ویدیو دیگه کامل اون رو توضیح دادم. حتما اون ویدیو رو ببینید چون به دانش جنسیتون میتونه خیلی کمک کنه. کلا پلیلیست جنسی پلیلیست خیلی خوبیه که توصیه میکنم یه سری بهش بزنید، لینکش توی دسکریپشن هست. 2 داروی اول از خانواده داروهای SSRI هستن، Selective Serotonin Reuptake Inhibitor. سروتونین مهمترین انتقال دهنده عصبیه که در کنترل چرخه جنسی آقایان نقش داره و این قرصا با تغییر دادن مقدار این ماده باعث میشن که آقایون کنترل بیشتری روی بدنشون و زمان رسیدن به ارگاسمشون داشته باشن. داروهای خانواده SSRI اول برای شادتر کردن کسایی که دچار افسردگی بودن اختراع شدن، اما بعد دیدن که یکی از تأثیراتی که داره طولانی تر کردن زمان رسیدن به ارگاسمه. در نتیجه همشون رو برای رفع مشکل زود به انزال رسیدن تست کردن تا اینکه به بهترینشون دست پیدا کردن. بهترین این خانواده برای حل مشکل زود ارگاسم رسیدن داروی داپوکستینه. داروی داپوکستین اولین دارو از این خانواده است که به صورت مخصوص برای رفع مشکل زود انزالی مد نظر قرار گرفته شد. ویژگی‌های خاص این دارو مثل جذب و دفع سریعش از بدن باعث شد که دیگه یک داروی ضد افسردگی خوب نباشه، اما برای درمان انزال زودرس یک داروی خیلی خوبه. این دارو در 2 دوز 30 میلی گرمی و 60 میلی گرمی در دسترسه و میتونه طول زمان رسیدن به ارگاسم رو 3 تا 8 برابر افزایش بده. داپوکستین باید 1 تا 3 ساعت قبل از شروع رابطه جنسی مصرف بشه و بعد از 2 ساعت به اوج اثرگذاریش میرسه
باعث داشتن کنترل بهتر روی بدن و روی فرایند ارگاسم میشه و باعث داشتن لذت بیشتری میشه و برای افراد 18 تا 65 ساله مفیده و این افراد میتونن به راحتی استفاده کنن. مطمئناً مثل هر داروی دیگه عوارض خاص خودش رو میتونه داشته باشه که عوارضشون زیاد نیست و شدید هم نیست. این عوارض شامل سرگیجه، سردرد، احساس حالت تهوع، اسهال و مشکلات خواب میتونه بشه که البته همه این عوارض با از بین رفتن اثر دارو از بین میره و معمولاً کمتر از 24 ساعت طول میکشه. خوبی این دارو اینه که اووردوز در موردش گزارش نشده و در مصرف همزمان با اتانول یا همون الکل هم تأثیر روی عملکرد یا دفع دارو نداشته. اما یک سری از افراد به هیچ وجه نباید از این دارو استفاده کنن، مثل کسایی که مشکل کبدی متوسط تا شدید دارن چون این دارو از طریق کبد دفع میشه، کسایی که ضربان ساز توی قلبشون دارن یا مشکل شدید قلبی دارن و کسایی که از داروهای ضد افسردگی دیگه‌ای استفاده میکنن، چه اونایی که جزء دسته SSRI هستن چه اونایی که جزء دسته سرقه‌ای ها هستن که من لیست کامل کسایی که به هیچ وجه نباید این دارو رو مصرف کنن این گوشه میذارم که بتونید دقیق‌تر مطالعه کنید. اما به طور کلی چون این دارو جزء داروهای نیازمند نسخه هست، حتما موقع گرفتن نسخه با پزشکتون یا داروساز راجع به مشکلاتی که دارین صحبت کنید و مشورت بگیرید که مشکلی براتون ایجاد نشه. اما به دو دلیل خیلی از افراد از این دارو استفاده نمی‌کنن. یک، به خاطر اینکه تاثیرگذاریش نسبت به بقیه داروهای خانواده SSRI کمتره و دومی اینکه گرونه. اگر یک داروی قوی‌تر یا ارزان‌تر بخوایم باید بریم سراغ انتخاب دوم که داروی پاروکستینه. نشون داده شده که تک دوز داروی پاروکستین میتونه تأثیر خیلی خوب و قوی روی مشکل انزال زودرس بذاره و توی خانواده SSRI تقریبا قوی ترین دارو محسوب میشه. در استفاده طولانی مدت مقدار تأخیری که این دارو ایجاد میکنه حتی از ترامادول هم قوی تره و میتونه باعث 11 برابر شدن طول زمان رسیدن به ارگاسم بشه. این دارو در دوز 20 میلی گرمی در دسترسه و اگر قرار باشه تک دوز استفاده بشه و فقط قبل از رابطه جنسی استفاده کنید، یه دونه 20 میلی گرمش رو 1 تا 3 ساعت قبل از شروع رابطه جنسی باید مصرف کنید. داروی پاروکستین رو به دو صورت میشه مصرف کرد. هم اینکه فقط زمانی که نیاز دارید و میخواید در چند ساعت آینده رابطه داشته باشید استفاده کنید، همین که هر روز مصرفش کنید. بعضی از افراد این روش رو ترجیح میدن به خاطر اینکه سبک زندگیشون جوری هست که رابطه های جنسیشون پیش بینی نشده است و اینجوری همیشه آماده داشتن یک رابطه هستن. به علاوه اینکه مصرف طولانی مدت این دارو، یعنی وقتی که 6 هفته مثلا پشت سر هم هر روز مصرف بشه، تاثیر دارو رو بیشتر میکنه. اما یه سری دیگه این رو ترجیح نمیدن به خاطر اینکه استفاده روزانه از این داروها ریسک بروز عوارض رو بیشتر میکنه. اینکه شما کدوم روش رو استفاده میکنید بستگی به سبک زندگی خودتون و انتخابای خودتون داره. عوارض این دارو هم مثل داروی داپوکستینه و حتما قبل از استفاده کردنش با پزشکتون یا داروساز راجع به مشکلاتتون صحبت کنید و مشورت کنید. میخوام داروی آخر رو بهتون معرفی کنم که داروی بسیار در دسترسیه و عوارض خیلی کمی داره و باش آشنا هستید ولی شاید از این ویژگی خاصش خبر نداشته باشید. اما قبل از اون اگه تا اینجا از ویدیو خوشتون اومده لایک رو بزنید که ویدیو به افراد بیشتری نشون داده بشه. اگر تا الان سابسکرایب نکردید سابسکرایب کنید که یک حمایت رایگان از منه و اگر که دوست دارید حمایت مالی از من انجام بدید میتونید از دکمه سوپر تانکس استفاده کنید. جا داره اینجا تشکر کنم از همه کسایی که تا به امروز این کار رو در حق من کردن و این کمک رو به من رسوندن. اما مهمترین درخواستی که ازتون دارم اینه که تجربیات و نظراتتون رو حتما توی بخش کامنت با من و بقیه به اشتراک بذارید. مرسی. و اما داروی آخر که میخوام معرفی کنم داروی خیلی آشناییه ولی حتی توی تحقیقات هم تازه مشخص شده که تأثیر خیلی خوبی رو میتونه روی افزایش زمان رسیدن به ارگاسم داشته باشه و این دارو چیزی نیست جز کافئین. چرا کافئین تأثیر داره؟ به خاطر اینکه کافئین میتونه باعث تغییراتی در انتقال دهنده های شیمیایی مغز بشه، مثل همون سروتونین که راجبش صحبت کردیم. استفاده از قرص 100 میلی گرمی کافئین 1 تا 2 ساعت قبل از رابطه جنسی باعث تأثیر خیلی خوبی روی افزایش زمان
رسیدن به اورگاسم میشه و همینطور میتونه رضایت جنسی رو هم بسیار زیاد کنه، هم در شما و هم در پارتنرتون. پس حتما اگر که میخواید رابطه جنسیتون رو طولانی تر کنید، این قرص بی خطر و کم عوارض رو امتحان کنید. البته اینکه عوارض داشته باشه یا نه رو احتمالاً خودتون میدونید، چون هر کسی قهوه استفاده کرده باشه میدونه که کافئین به بدنش سازگاری داره یا نه. اما از این قرص بی خطر و بدون نسخه که داروش همه جای دنیا در دسترسه غافل نشید. مرسی که تا آخر ویدیو با من همراه بودید. امیدوارم که تونسته باشم بهتون کمک کنم. برای دوستانتونم بفرستید و خدا نگهدار.